سلام بچه، چطورین؟ امیدوارم همتون شاد پر انرژی باشید. خوش اومدید به یه بازی آنوچارد. یک بازیه که اونقدر معروف نیست که شاید بعضیاتون که این بازی خفن رو نشناسید. من نمیگم بازی خفن، ولی توی که بازی تریلرش همچین چیزی دیدم، بازی خفنیه. و یادتون نره که این ویدیو رو لایک کنید، چنل سابسکرایب کنید، زنگ رو بزنید، اینستاگرام فالو کنید و برید به این بازی که فکر کنم زیادتون این بازی خفن رو نمیشناسید. خب بجایدم با منوی بازی آنوچارد چقدر اسمش عجیبه، آنوچارد. خب استارت گیم رو بزنیم باجی ها. من این بازی رو همین الان نصبش کردم، رفتم توی بازی و قصدم با دوستای فرندام رکورد این بازی رو بزنیم. خب چی داره نشون میده عجیب؟ اسکیپ کنیم بره. آقا چیز خاصی نیست، کاتسین هم نیست، فقط داره چرت و پرت میگه. چرت و پرت. خب بره. Dear, you hold something to hold your hands. خب حاجی چقدر خوبه. چرا اینجوریه صدا؟ چرا نمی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 
وای وای دهنه ما سرویس کردن. You lost your control. آها فکر کنم این تست داریم انجام میدیم. منم فکر کردم گیم شروع شده. خب کجا wake up. wake up خانم. خب خانمه درسته دختره. مدیسا chill. Good morning dear. You've seen my nightmares lately. You مدیسا چرا صدای من اینجوریه؟ Oh. هوای تازه چی شد؟ این دیگه چیه؟ Farm. Farm? Map Call of Duty Mobile. Farm. Chiefs office. چشو این دیگه چیه؟ کجا میره هانو؟ یه پایی این کتاب دیگه چیه؟ روبرت این سیو میکنیم بذار سیو کنیم. خب چقدر خوب آجی ببین چقدر خوب درست کردنه. این خوب سیو میکنه مینویسه. خب اینجا دیگه کجاست؟ خب ببینم اینجا چیه؟ این مپه آسو ایزی خب کارو مرحله از کجا شروع میشه؟ همچنان میگردی؟ خب از اینجا بریم بیرون. ببینم اینجا کجاست؟ برو آفرین ماین هیل فکر کنم درست اومدیم. خب دوری حاجی چقدر ثابته شد. Try to answer this. Don't keywords and about me. This
morning. فقط بچه بذارین این پرفکت کنم. بذارین Good job kid. خیلی ممنون. Wait. Accurate attorney that LC in the confirmation. باشه can you cook up? خب Dear my last baby. بذار دیرت یه کمی چرتم پرتم بگه، چرت و پرت میگه، بعد بریم کارو شروع کنیم. و خب الان چیکار کنیم؟ برگردیم بریم. حاجی من از این گیم چیزی نفهمیدم. اینجا هم نمیره. این دیگه چیه؟ خب یه کار انجام نمیده؟ چی انجام نمیده آخه؟ آجی ما فقط میگردیم. خب داستان چی؟ اینجا ببینم. جا من چیزی نفهمیدم از گیم. شما رو نمیدونم ولی من الان هنوز از گیم چیزی نفهمیدم و نمیدونم الان چه کاری باید انجام بدیم. چی هستم؟ معلوم نیست کار کنیم. خب ما این هل بابا باید با اون صحبت میکردی. دارم یه ساعت اونجا هم میکردم. شیط خب چی شد؟ خیلی تاثیر گذاشت. آها چه اتفاقی میفته؟ این چیه؟ اوه ویلویله این بازی فقط زر زدنه. فهمیدین دیدین دیگه. لازم نیست اینقدر برام نشون بدی. خب سیو کردیم بازی. الان چک. من الان فقط میخوام یه مبارزه ای انجام شه که هنوز چیز خاصی تو گیم وجود نداره. ازش سیف کنم.
خب اینم سیو آپدیت جورنی اینتری سیو کامپلی. خب خانم فقط تو رو خدا یه چیزی برام نشون بده که برم مبارزه. فکر کنم بریم الان همون جایی که گفتم چیزی نیست، فکر کنم بریم اونجا بچه ها. پس بریم اونجا ببینیم چه گویی است که هنوز سردرد چیزی وجود نداره که ولی حاجی خیلی خوبه، یعنی گرافیک پیکسلی خفنی و زیبایی داره. آها الان میریم اینجا. آها چی شده؟ Let me go. ولش کن کولانو. چه گوهی اینجا افتاده؟ اون دیگه چیه؟ بنانایه حاجی، اون موزه. بابا بذار بره دیگه. Banana. کجا رفتی؟ پاشو خانم پاشو. بنانا ما رو یه جای دیگه آورد، به جنگل. اوکی خب سیستم مبارزش هم خیلی باحاله. واو حاجی چرا من دارم خودم صداشو در میارم. اینجا بینم تو چرا نمیمیری؟ صفر. آها ببینم این دیگه چیه؟ بزن که باز نمیشه. بریم این طرف. خانمی دو تا هم اونجا کلید میخواد فکر کنم. واه بزن. خب بگردیم اینجا. آها باید اون یکم شبیه‌نه اینجوری بکنیمش. من فکر کردم باید درشون رو یه چیز دیگه باز میکنه اش کنیمش، ولی همچین چیزی قرار نیست. میدونم همینجوری کنیم. برو خوبه بریم به جلو.
حاجی واقعا بازی خیلی زیبا و فوق‌العاده ای. اوه اینا هم جدید وای بیاد ببینم. سپرینگ این چیه؟ نه سپرینگ هم سه پیشا مهارمونه دیگه سنگه خواب حاجی فکر کنم اینا مثل تیرکمون چیزیه که اتکو میندازه همچین چیزی بذار ببینم. آها همچین چیزیه. سب کن ببینم. نه این فکر کنم سب کن بازم داره دیگه. خب برای ببینم سب کن. وای اینا دیگه چیه؟ دیوونه نشین بذار منم دیوونه شم بعدن با هم دیوونه بشیم. بذارم بیان ببینم. آفرین نظیر اون یکیش. خب اینم یک این داره زر میزنه. زر بزن. آه منم خیلی دوست دارم زر بزنم. بله بذار اینو پاک کنیم اینجا رو. آی دهنتو گو. آره حاجی کلن بازی نه تنده نه خیلی بازی سریعه. بازی که خودش ریلکس و مدرن همچین بازیه که راحت و مدرن بازی را انجام بدی. نه دیوونگی توش هست نه همچین چیزی. واقعا بازی فوق‌العاده است. نمیدونی چه خوبیه. او کجا ره؟ دختر کمک خواست. کمک همچین چیز دستش رو میگه. اومده فکر کنم یک مپ دیگه که همچین چیزی فکر کنم باشه. بچه‌ها دمتون گرم. مرسی که این ویدیو رو تا آخر دیدید. امیدوارم از این گیم لذت رو برده باشید که خیلی متاسفم بازی یک کمی اولاش خیلی همچین خط و خری بود اما بازی مبارزه همچین چیز بازی فوق‌العاده است و سیستم مبارزه همه چیز بازی خیلی خوبه. مخصوصا گرافیک پیکسل آرتش مبارزات مدرنه که خیلی آروم و ریلکسه و واقعا بازی خیلی خوب و فوق‌العاده. من که خودم عاشق بازی شدم و خیلی بازی خفنیه. یادتون نره که این ویدیو رو لایک کنید، چنل سابسکرایب کنید، زنگ رو بزنید، اینستا منو اپدیت فالو کنید تا ویدیوهای بعدی تا یک گیم دیگه میبینمتون. خدافظ.